ساعت 7 عصر یه روز کاریه. خسته و کوفته رسیدی خونه. به خودت میگی خیلی خوب، فقط 10 دقیقه رو مبل دراز میکشم و گوشیمو چک میکنم تا خستگیم یکم در بره. بعدش پا میشم، شام درست میکنم و به کارام میرسم. 10 دقیقه تبدیل میشه به 20 دقیقه، 20 دقیقه میشه یه ساعت. یهو به خودت میای و میبینی ساعت 9 شبه، ولی تو هنوز لباست هم عوض نکردی و حس میکنی از قبلم خسته تر و بی‌انگیزه تری. چرا این اتفاق میفته؟ چرا با اینکه تو دریایی از سرگرمی غرقیم ولی ته دلمون احساس پوچی میکنیم؟ چرا شروع کردن یه کار مهم مثل ورزش کردن به اندازه فتح قله اورست انرژی میبره ازمون؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام در کنار شما با 5 تا راهکار علمی و عملی اینو نشون بدم که میتونیم انگیزمون رو برای همیشه بالا نگه داریم. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو نظرتو در مورد این اپیزود برام بنویس. راهنمای ما تو سفر امروزمون دکتر اندرو هیوبرمن، استاد عصب شناسی دانشگاه استنفورد. اندرو هیوبرمن تو پادکستاش میگه کلید حل این ماجرا درک درستی از مولکولی به اسم دوپامینه. اون میگه برخلاف چیزی که عامه مردم بهش فکر میکنن، مولکول دوپامین مولکول لذت نیست. یعنی اون حسی نیست که بعد از خوردن یک کیک خوشمزه بهت دست میده. دوپامین اون نیروی نامرئیه که تو رو از رو مبلی که نشستی بلندت میکنه، به هوای اون کیکه میبردت بالا سر یخچال تا ببینی کیک کجا هست. در واقع اون موتور محرک ما برای دنبال کردن هدفامونه. حالا بیاین سیستم دوپامین رو با هم مثل یه حساب بانکی ببینیمش. اندرو هیوبرمن میگه ما با یه سطح موجودی اولیه یا بیسلاین به دنیا میایم. این موجودیه انگیزه و حس و حال ما، حوصله ما در طول یه روزه. وقتی یه کار لذت بخش و سریع رو انجام میدیم، مثلا دیدن یه ویدیو توی مثلا تیک تاک یا اینستاگرام، این اتفاق میفته که ما میریم از این بانکه یه پول قلمبه‌ای رو ور میداریم. اندرو هیوبرمن میاد به این میگه پیک دوپامین. اما مغزمون یه قانون بیرحمانه‌ای داره. هر بار که ما میریم اون پول قلمبه رو از بانک مغزمون ور میداریم، مغز برای حفظ تعادل و همینطور برای اینکه ما رو جریمه‌مون بکنه، میاد چیکار میکنه؟ یه بهره بالایی بابت اون پولی که برداشت کردیم میذاره روی حسابمون. این بهره‌ای که ما باید بدیم میشه دره دوپامین. انگار یه خربوزه خوردی، حالا باید پالرزش هم بشینی. اینجوریه که دوپامین مغزمون برای یه مدتی سقوط میکنه زیر اون خط بیسلاینمون. واسه همینم هست که بعد یه مدت چرخیدن تو این فضای مجازی، تو اینستاگرام و اینجور چیزا، مثلا یه احساس پوچی و بی‌حوصلگی شدیدی بهمون دست میده. حالا مشکل زندگی مدرن اینه که ما هر روز با این گوشیه سر و کار داریم دیگه. گوشیه چی کار میکنه؟ مدام باعث میشه که ما بریم از این مغزه یه سری پول برداشت کنیم، از این بانک مغزمون بریم یه سری پول برداریم و هی هم بدهکارتر میشیم. اون بهره سنگینه، هی بدهکارتر میشیم. حالا نتیجه این چیه؟ نتیجهش اینه که ما مدام این بیسلاینمون سطحش پایینه دیگه، هی زیر خط در واقع بیس خودمون قرار میگیریم. اون انگیزه کلیمون انگار داره روز به روز هی کم و کمتر میشه. وقتی هم که موجودی حسابت کمه، این اتفاق میفته که تو دیگه برای اون کارهای مهم زندگیت هم نه پول داری نه حال و حوصله داری. مثلا قراره ورزش کنی، ورزش کردن اصولا اینطوریه بین همه آدم‌ها یه چیز مثبت تلقی میشه دیگه. حال و حوصله ورزش کردن رو نداری، میخوای بری یه مهارت جدیدی یاد بگیری، بری کار با یه نرم افزاری رو یاد بگیری، برای اونم حال و حوصله نداری. واقعیتش اینه که میشینی با خودت چرتکه میندازی، دو تا چهار تا میکنی، میبینی اصلا انگار نمیارزه که تو بخوای بری اون کارا رو بکنی. اون کارا انگار داره برات گرون تموم میشه. با خودت میگی ولش کن بابا، کی میره سراغ این؟ خب حالا که با منطق بانک دوپامین مغزمون بیشتر آشنا شدیم، بیایم ببینیم آقا سارقای اصلی این بانک کیان. هیوبرمن میگه ما روزانه 2 تا اشتباه بزرگ داریم که مشغول دزدی کردن از اون بانک دوپامین مغزمونن. اشتباه اول انباشت دوپامین یا دوپامین استاکینگ. حالا این یعنی چی؟ این یعنی بیایم چند تا منبع لذت رو با هم ترکیب کنیم و ازشون استفاده کنیم. فکر کن تو دانش آموز یا دانشجویی و یه امتحان خیلی سخت داری. قراره برنامه‌ت اینه که بشینی سفت اون درس رو بخونی، اون واحد رو پاسش کنی. میری میشینی پشت میزت، جزوه یا کتابتو باز میکنی، یه ور دستت لپتاپت بازه با 15 16 تا تب باز همینطور رو صفحه، یه ور دیگه گوشی تلفن همراهته که گذاشتیش گوشه دستت، مدام نوتیفیکیشناش میاد، حواستو پرت میکنه، اعصاب برات نمیذاره، تمرکز نمیتونی بکنی رو جزوه. از اون طرف یه موسیقی حماسی هم رو لپتاپت برداشتی پلی کردی به هوای اینکه قراره بتره کنی،
کنی، قراره مثل یه گلادیاتور با این درس رفتار کنی، پاتم انداختی رو میز و تو یه دستت هم نوشابه انرژیزاست. این صحنه برات آشنا نیست؟ برای خودت هم پیش نیومده؟ خود من که بارها تجربهش کردم. حالا اون دوره‌ای که درس میخوندیم جدا، توی شغل و کارمونم خیلی وقتا همین طوریه، برای خودم همین طوریه. اکثر ما اینطوری فکر میکنیم که این کارایی که در کنار اون کار اصلی میایم انجام میدیم قرار کمکمون کنن. این که مثلا توی یه دستم انرژیزاست دارم تابش میدم باش برمیرم، و این که گوشیم اینجا هست میرم پیامامو چک میکنم ببینم نوتیفیکیشن‌ها چی میگن، و اون موزیک و هزار تا چیز شبیه اینا، فکر میکنیم که قراره مثلا کاری از پیش ببرم برامون. اما ما داریم با این کارمون یه گزارش خیلی بد به مغزمون میدیم، یه سیگنال خیلی بد به مغزمون میفرستیم. داریم چی بهش میگیم من برای اینکه این درس رو بخونم، این جزوه رو تموم کنم، احتیاج دارم به یه لشکر بزرگ، یه ارتش خیلی بزرگی از محرکای دیگه. حالا مغز میاد چی کار میکنه؟ مغز میاد به جای اینکه دوپامین سالم ترشح کنه بابت اون کار اصلیه که خوندن اون جزوه است، میاد دوپامین غیر سالم، دوپامین به درد نخور ترشح میکنه برای اون کارهای فرعی که گذاشتیم بر دستمون، برای اون موزیکه، برای اون گوشیه، برای چیزایی مثل اینا. اینجوریه که حساسیت گیرنده های دوپامینمون انقدر سطحشون میاد پایین، انقدر ضعیف میشن که هی ما باید تعداد این محرکا رو یا تایم انجامشون رو بیشتر و بیشتر کنیم. همین میشه که به جایی میرسیم که برمیگردیم میگیم من تا اون قهوه نباشه نمیتونم یه خط از این جزوه رو هم بخونم. اشتباه دوم اینه که آدم به جای اینکه از تلاش خودش لذت ببره، جایزه رو به اون تلاش خودش بده، برمی‌داره همه چی رو میبره سمت اون کار فرعی‌ها. اون پاداشه هم میره میچسبه به اون کار فرعیه. اندرو هیوبرمن اینجا میاد میگه که کلید انگیزه پایدار در واقع اینه که تو از اون حس تلاشت لذت ببری. وقتی تو میای موقع انجام کارهای سخت به خودت پاداشای لحظه‌ای میدی، در واقع داری چی کار میکنی؟ داری این کارو میکنی که مثلا به خودت میگی من این یه خط رو خوندم، برم سری گوشی رو بردارم مثلا یه ویدیو ببینم، یه چیز خنده‌داری ببینم، کیف کنم، حالم بهتر شه، حوصله داشته باشم ادامه بدم. ولی وقتی این کارو میکنی دقیقاً اون اتفاق میفته که تو دیگه از تلاش کردن لذت نمیبری. اون تلاش کردن انگیزه‌ای براش وجود نداره، کیف نمیده بهت. اون چیزی که بهت کیف میده اینه خب من هر خطی که میخونم مثلا یه قلوب قهوه میخورم یا یه قلوب انرژیزا میخورم، اونه که بهت کیف میده. اینم از اشتباه دوم. خب بس دیگه، سرمون درد گرفت. بیاین با هم بریم سراغ جبه ابزار دکتر هیوبرمن. جبه ابزار اندرو چیکار میکنه؟ میاد اون بانک دوپامین رو ترمیمش میکنه. مستقیم بریم سراغ 5 تا پروتکلی که کلید حل این معماست. پروتکل اول میگه انباشت دوپامین رو متوقف کن و اون غم و ملالتو بگیر تو آغوشت، بغلش کن، باهاش کنار بیا. خب حالا این یعنی چی؟ اینجا میدونم احتمالاً اولین چیزی که بعد فهمیدن این جمله بهم میگی اینه که خب بابا من به اون موسیقی عادت دارم، من با اونه که اصلا میتونم تمرکز کنم. دکتر هیوبرمن اینجا میگه که منطقیه، تو داری حرف درستی میزنی، ولی دلیل این که این جمله رو میگی اینه که خودتو نسبت به اون موزیکه برای درس خوندن شرطی کردی. مغزت اصلا انگار شرطی شده نسبت به این ماجرا. حالا بیا اینجا فقط یه کاری بکن، به جای 10 تا کار چند تا کار یه کار بکن و تو سکوت انجامش بده. این پیشنهاد اندرو هیوبرمنه. میخوای قهوه بخوری؟ فقط قهوه بخور و مثلا پای پنجره واستا و به بیرون نگاه کن، تو سکوت کامل، بدون گوشی، بدون تلویزیون، بدون هیچ ابزاری که بخواد حواستو از اون کار اصلی که قهوه خوردنه پرت کنه. اولش که شروع میکنی این کار رو انجامش بدی، یه حس کلافگی، یه جور حس بیقراری داری با خودت انگار، اما نباید ازش بترسی. این در واقع همون حس غمه، اون ملالیه که از انجام دادن اون یه دونه کار داره به تو وارد میشه. اون حس اشتباهی نیست. این سیگنال رو در واقع تو داری به مغزت میدی که آقا یه تصمیمی بگیر. به مغزت میگی برو پیدا کن اون هدف اصلیه رو، دنبال چیز دیگه ای نگرد، خبر دیگه ای نیست. من دارم فقط قهوه‌مو میخورم یا من دارم فقط این پاراگراف از جزوه‌مو میخونم. اینجوری مغز یاد میگیره خودشو تنظیم کنه که بره اون هدف اصلیه رو پیدا کنه و روی همون متمرکز باقی بمونه. همین باعث میشه سطح انگیزت برای خوندن اون جزوه تو همون تایمی که گفتیم تو امتحان داری خیلی خیلی بالا وایسته. پروتکل دوم هیوبرمن میگه استاد پاداش دادن به خودت شو. از این به بعد بیا یاد بگیر که برای تلاشایی که داری انجام میدی به خودت پاداشای درونی بدی.
لازم نیست کار خیلی سختی بکنی یا فکر کن داری مثلا چه میدونم یه گزارش کاری خیلی سخت رو مینویسی، رسیدی به سخت ترین بندش و اونجا مغزت داره التماست میکنه که بابا جون مادرت بیا برو یه دقیقه کلتو بکن تو گوشی بذار یه خورده حال ما عوض شه. اونجا تو مقاومت میکنی و هر جوری که شده اون پاراگراف رو تمومش میکنی. اینجا همون لحظه که کار تموم شد تکیه بده به صندلی، چشماتو ببند و اینجوری با خودت یه گفتگوی درونی داشته باش. به خودت بگو دمم گرم، خیلی این یه تیکش سخت بودا ولی من هر طور که بود انجامش دادم. همین گفتگو درونیه با خودت یه دوز کوچیک اما سالم از دوپامین رو وصل میکنه به همین تلاشه. تو داری به مغزت میگی که از سختی کشیدنه حس خوبی داشته باشه، ازش لذت ببره. انگار داری یادش میدی که خود این تلاشه خود به خود پاداشه، جایزته. پروتکل سوم میاد میگه مثل یه قمارباز حرفه‌ای خودتو غافلگیر کن. چرا قمار اعتیاد آوره؟ چون پاداشش غیر قابل پیش بینیه. تو نمیدونی قرار آخرش چقدر ببری یا ببازی. حالا من میگم پاداش، به بردنش داریم فکر میکنیم، نمیدونی چقدره ولی میدونی که یه خبرایی هست. قمارباز اینو میدونه که نشسته پای میز که بعد قمار یه چیزی رو به عنوان جایزه ورش داره. مغز ما عاشق غافلگیریه. حالا تو بیا از این آیتمش به نفع خودت استفاده کن. مثلا ورزش میکنی روزانه، بعد تموم شدن ورزشت هم عادتت اینه که بری یه اسموتی خنک بخوری. این دفعه بیا این کارو نکن. نه اینکه اسموتی نخوری ها، بیا یه کار تازه بکن. بیا به مغزت اینطوری عالی کن که من اسموتی رو میخورم ولی نه هر روز، یه روزای خاصی این کارو میکنم و اون روزام نمیام دقیقاً تعیینشون کنم. مثلا شنبه، دوشنبه، چهارشنبه نیست که من اسموتی میخورم. هر از گاهی ممکنه این جایزه رو به خودم بدم. هر از گاهی ممکنه بعد اینکه ورزشو تموم کردم بیام این کارو بکنم که برم یه اسموتی خنک سفارش بدم. اینطوری مغزت همیشه هیجان داره موقع ورزش کردن. هیجان این که آخرش چی میشه، قرار جایزه رو بگیرم. اینجوریه که انگیزت برای ورزش کردن هیچ وقت عادی و تکراری نمیشه. پروتکل چهارم رسما اسلحه مخفی توه. اون اسلحه دوش آب سرده. چیزی که خودم هم تا رفتم انجامش بدم واقعا به خدا رسیدم. من خودم عادتم دوش آب خیلی گرم بوده ولی راه حلی که هیوبرمن میده خیلی کمک کننده است. هیوبرمن میاد چی میگه؟ میگه وقتی بدن تو در معرض سرمای شدید قرار میگیره، مغزت میاد یه سیل بزرگ و عظیم و پایداری از دوپامین راه میندازه برای اینکه انگار میخواد نجاتت بده از اون وضعیت. برخلاف اون قله های سریع و مصنوعی که از دوپامین برات گفتم، اینجا دوپامین میاد بیسلاین تو رو، خط پایه تو رو برای ساعتها بالا نگه میداره و بهت حس تمرکز و خوشبینی میده برای ساعتهای طولانی. دیگه اون خط پایه دوپامینت هی سینوسی نیست که بره بالا قله بزنه بیاد پایین تو رو بندازه تو دره. نه، تو میری بالا و اون بالا باقی میمونی. اون بیسلاینت میره و اون بالا باقی میمونه. حالا برای اینکه نجاتت بدم باید بهت بگم که دکتر هیوبرمن میگه لازم نیست بری کل حمومتو زیر آب سرد وایستی. نه، فقط کافیه اون 15 تا 30 ثانیه آخر دوش آب سرد و کامل بازش کنی، یعنی آبو سردش کنی. بهت قول میدم این بهترین معامله‌ایه که با مغزت میکنی. پروتکل نهایی و پنجم هیوبرمن میگه فونداسیون تو قوی کن. هیچ کدوم اون 4 تا راه قبلی که بهت گفتم، اون 4 تا پروتکل قبلی جواب نمیده اگه تو خونه‌تو یه جای سستی ساخته باشی. فونداسیون سیستم دوپامین ما روی 2 تا چیز سواره. اولیش نور مستقیم خورشید، همون اول صبحه. این نور میاد به بدنت سیگنال بیداری میده و ساعت بدنت رو تنظیم میکنه. دومین موردت هم خواب با کیفیته. خوابم وقتیه که مغز آدم میره خودشو تراتمیز میکنه، میره خودشو رفو میکنه، مشکلاتی که داره رو با خودش حل میکنه. جالب اینجاست که اگه این 2 تا مورد رو درست انجامش ندی، احتمالاً بقیه پروژه‌ای که برای بالا نگه داشتن انگیزه خودت ریختی کلا خرابه و به نتیجه هم نمیرسه. خب ما امروز یاد نگرفتیم که چطور لذت رو از زندگیمون برداریم حذفش کنیم، هر لذتی رو. اتفاقا به کمک دکتر هیوبرمن یاد گرفتیم که چطور به این لذت جهت بدیم، چطور باهوشتر انتخاب کنیم لذت ببریم، چطور پایه انگیزمون رو قوی نگه داریم برای اون لذتایی که میتونیم براشون برنامه ریزی کنیم. یاد گرفتیم که به جای گدایی کردن لذتای کوچیک و لحظه‌ای، بریم اون خط بیسلاینمون و اون پایه دوپامینمون و انگیزمون رو برای همیشه بالا نگه داریم. تیک تاک یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.